بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه اجمعین و من تبعهم بإحسان إلى یوم الدین. دوستان عزیز، سروران گرامی، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. دوستا، ما در برنامه گذشته در رابطه با یک عنوان بسیار مهم صحبت کردیم که خالق طبیعت خداوند هست. در رابطه با مسائلی که به دین ما تعلق میگیرد، به دین و زندگی ما، به دین و جهان، این مسائل خدمت شما عرض میکنیم. اسلام دین است که هم به زندگی ما ارتباط دارد و هم به جهان ارتباط دارد. اسلام دینی نیست که از این جهان خارج باشد یا دور باشد یا هیچ رابطه با او نداشته باشد. ما میگیم که دین اسلام خداوند متعال فرستاده است، جهان خداوند متعال آفریده است. پس چیزی را که خداوند فرستاده و چیزی را که خداوند آفریده است، در بین این دو چیز تضاد وجود ندارد، بلکه هر دوش یکی هست. خداوند دینش را به خاطر هدایت بشر، به خاطر هدایت انسانها فرستاده است تا انسانها راهیاب شوند، رستگار شوند و از سعادت دین و دنیا و آخرت بهره مند شوند. این از حقیقت مسائل دین و زندگی، مسائل دین و جهان. بحث را که خدمت شما عرض کردیم دوستا، ببینید بسیار مسائل دینی هست. مثلا واقعات تاریخی، داستانهای پیامبران، داستانهای تاریخی، واقعاتی که در گذشته ها رخ داده است، واقعاتی که در بین پیامبران و اقوامشان رخ داده است، این همه جریاناتی بود که صورت گرفته و در تاریخ ثبت شده است. ما در زمان قرار داریم که هیچ پیغمبری فعلا وجود ندارد. فعلا هیچ پیغمبری نیست. آخرین پیغمبر محمد صلی الله علیه وسلم بود که خاتم الانبیاء و المرسلین بود و رسالت های الهی به بعثت پیغمبر علیه السلام به پایان رسید. و ما محمد الا رسول قد خلت من قبله الرسل ما كان محمد ابا احد من رجالكم ولكن رسول الله و خاتم النبیین. ولكن رسول الله و خاتم النبیین. خاتم النبیین یعنی دیگه سلسله نبوت ها و رسالت های الهی به بعثت پیغمبر علیه السلام خاتمه یافت. دیگر تا روز قیامت دیگر هیچ پیغمبری نمیاد. شاید مدعیان پیغمبری بوده باشند، خیلی مردم از دعوای پیغمبری را میکنند. این دعواهای کاذب هست، دعوتهای دروغینی هست که ما به او معتقد نیستیم. ما میگیم که یک پیغمبر آخر زمان است که او محمد صلی الله علیه وسلم بود و دیگه تمام شد. دینش دین جاودان است. تا روز قیامت این دین با بشر خواهد بود. پس خداوند خالق جهان هست و خداوند فرستاده دینش هست. پس در بین دین خداوند و در بین خالق جهان هیچ تضادی وجود ندارد. ما میخوایم که مسائل دینی را کمی از بعد عقلیش خدمت شما عرض بکنیم، به خاطر از اینکه برنامه ما برنامه شگفتی‌های آفرینش هست. یعنی چیزهایی را که خداوند متعال در این جهان آفریده است، شاید خیلی خیلی چیزهایی باشد که از ما شما پوشیده هست. خیلی مسائل است که شاید از درک ما خیلی بلند باشد، ولی هست، موجود هست. به مرور زمان وقتی که انسان‌ها در بعد علمی ترقی میکنن، پیشرفت میکنن، امیست که اسرار جهان به مرور زمان اونها برای بشریت چی میکنن؟ نمایان میسازن. پرده هایی که در این جهان هست او را آهسته آهسته دور میسازن. مثلا در قدیم الزمان کی میگفت که انسان به فضا سفر میکند؟ یک چیز غیر معقول بود. ولی امروز در قرن 20، در قرن 21 انسان ها به کجا رسیدن؟ به
کدام نوع علم دسترسی دارن که در قدیم و زمان این چیزها مستحیل و ناممکن بود، ولی امروز هست، ممکن هست و ممکن هست. پس دوستان عزیز، ما هر چیزی که در جهان میبینیم و یا دیدیم و یا رخ داده هست، همش خالقش خداوند متعال است. بحثی که قابل ذکر هست و ایست که خالق طبیعت خداوند هست. ما در رابطه یکی از واقعات تاریخی صحبت میکردیم که او را واقع اسراء و معراج میگویند. آیا معجزات پیغمبران از دیدگاه عقل قابل پذیرش هست یا خیر؟ آیا معجزاتی که پیغمبران برای اقوامشان عرض کردن از دیدگاه عقل قابل پذیرش هست یا خیر؟ این مسائل ما در برنامه‌های گذشته هم خدمت شما عرض کردیم که مثلا یک موضوعی بود که بسیار یک موضوع مهم بود، او را در برنامه گذشته خدمت شما عرض کرده بودیم که یکی را محال عرفی و عادتی میگوین و یکی را محال عقلی میگوین. بعضی چیزهاست که او را محال عرفی میگوین، یعنی در عرف یک کار ناممکن هست، اما از دیدگاه عقل یک کار چیست؟ یک کار ممکن هست. عقل خلاف آن چیزهایی نیست که مثلا در عرف عادات شده باشد، یعنی صورت گرفته باشد یا مروج باشد. بعضی چیزاست که در عرف ناممکن، مثلا معجزات پیغمبران از نگاه عرفی محال هست. در عرف یعنی هر کس نمیتواند که معجزه رو بیارد. حتی پیغمبر نمیتواند که به استعداد خود یا از تواناییش بالاست که خودش معجزه رو برای مردم تقدیم کنه، الا به اذن الله. در رابطه به معجزات چی آمده است؟ به اذن الله آمده است. و یحیی الموتى به اذن الله درباره عیسی علیه السلام. و یبرئ الاکمه والابرص به اذن الله، یعنی به اذن الله، به اذن الله، به اجازه خداوند. و ان القی عصاک یا موسی فاذا هی تلقف ما یأفکون فاذا هی حیة تسعى. عصای موسی چوب بود. در عرف مردم چوب ناممکن است که او به مار تبدیل شود، ولی چون که امر خداوند بود، و ان القی عصاک، ای عصایت به زمین پرتاب کو، فاذا هی حیة تسعى، یک باری چوب یا عصا مبدل شد به ماری که حرکت کرد. و ما تلک بیمینک یا موسی. موسی علیه السلام نمیفهمید، و یک عصا داشت، چوب داشت که عصا و چوب بیشتر مردم با خود چی میکنن؟ میگردن، خصوصا شبانها یا چوپانها. وقتی که خداوند از موسی علیه السلام پرسید میگه و ما تلک بیمینک یا موسی، ای موسی در دست راست چی است؟ موسی علیه السلام میگه قال هی عصای، هی عصای همسایم است، اتوکل علیها و اهش بها علی غنمی ولی فیها مآرب اخرى. این عصایم است که من تکیه میزنم به او و میچرانم گوسفندای خود توسط از این عصا، یا برگ برشان میریزانم و دیگر استفاده میکنم از عصا. یعنی همون وظیفه چوبه که هر انسان از او استفاده میکنه و مسائل عادی رو بیان کرد. خدا گفت نه خیر، یک چیز دیگری هم در عصای تو موجود هست، و است که القی عصاک یا موسی، پرتاب کوی عصا را در زمین ای موسی. وقتی که پرتاب کرد میگه او مبدل شد حیة تسعى، به ماری که در حرکت آمد. موسی علیه السلام یک بار ترسید که خود مار شد. از مار هر کس میترسد. پس خدا گفت که نخیر بگیرش و دوباره و عصا شد. حال مسئله است که در عرف محال هست که هر چوب مبدل به مار شود، ولی از نگاه عقل محال نیست، ممکن هست. یک چیز در عرف محال هست و از دیدگاه عقل ممکن هست. مثلا به این معنی است که همین عصای موسی علیه السلام کی آفریده است؟ خداوند متعال. همین خداوند متعال است که این عصا را به چی تبدیل میکند؟ به مار. میره به مار تبدیل میکند. یا مثلا معجزه عیسی علیه السلام، عیسی یک نفر میمیرد، دیگر زنده شدن از اون ناممکن هست در دنیا.
یک نفر مرد، یک نفر رئیس یک کشور هست، وزیر هست، رئیس هست، مدیر هست، یک ثروتمند هست، مرد، دیگر زنده شدن از او در این دنیا ناممکن هست. ناممکن است که او زنده شود. ولی خداوند متعال، نزد خداوند متعال ناممکن نیست. در عرف، از دیدگاه عرف، زنده شدن مرده محال هست، یعنی محال عرفی هست، محال عادتی هست. اما از دیدگاه عقل ممکن هست، محال نیست. چرا؟ به خاطر از اینکه همین شخص روحش خداوند قبض کرده است و خداوند می تواند که او را دوباره زنده بسازد. پس وقتی که ما به این معتقد شدیم که خالق هر چیز خدا هست، پس خداوند می تواند که هر تغییر و تبدیلی در مخلوقش بیاورد. لذا خداوند متعال این معجزه را و این قدرت برای عیسی علیه السلام داد که عیسی علیه السلام مرده ها را زنده بسازد و یحیی الموتى باذن الله. باذن الله مرده ها را زنده میکرد، بیماران شفا میداد باذن الله. این معجزه بود، معجزه عیسی علیه السلام بود. از نگاه عرف هیچ کس توانی از این ندارد که یک مرده را زنده بسازد. از نگاه عرف حتی پیغمبر نمیتواند، مگر باذن الله میتواند. داستان چی مشهور است؟ داستان موسی علیه السلام. در زمان موسی علیه السلام مثلا ما در قرآن کریم یک سوره داریم که او را سوره بقره میگویند. سوره بقره دومین سوره قرآن است. اول سوره فاتحه است، بعد سوره بقره هست. سوره بقره داستانش چیست؟ داستانش این بود که در بنی اسرائیل یک شخص قتل شد، ولی قاتلش مجهول بود. اونها نزد موسی علیه السلام آمدن، گفتن که ای موسی، امی یک شخص مرده، قاتلش معلوم نیست، تو برای خداوند دعا بکن که قاتل این مقتول برای ما نشان بدهد و او را افشا بکند. ام بود که موسی علیه السلام به خداوند متعال دعا کرد که قوم از ما چیزی میخواهد. از خداوند متعال برشان امر شد که ان الله امرکم ان تذبحوا بقره، برین یک گوه شما ذبح بکنین. چون که بنی اسرائیل یک قوم لجوج بودند، همیش در مقابل پیامبران بیادبی میکردن، در مقابل خداوند بیادبی میکردن. اینها دیگه سوال و جواب بیشتر ساختن. قالوا ادع لنا ربک یبین لنا ما هی. این چه قسم گو باشه؟ گو خود زیاد است، رنگش رقم باشد، دیگه قواره و شکل و گپاش رقم باشد. خداوند گفت شما یک گو شما ذبح بکنین. در این مفسرین میگوید که اگر بنی اسرائیل هر گوی که بود او را ذبح میکردن، مسئلهشان تمام بود. ولی اونها سوال جوابشان بیشتر شد، از جانب خداوند بالایشان مسئله سختتر شد. قالوا ادع لنا ربک یبین لنا ما هی قال انه یقول انها بقرة لا فارض ولا بکر عوان بین ذلك فافعلوا ما تؤمرون. خداوند میگوید که شما را امر میکند که گوی باشد، نه بسیار پیر و نه بسیار جوان، لا فارض ولا بکر عوان، و یک متوسط باشد بین جوان و پیر. یک سوال شد. اگر چنین گو اونها ذبح میکردن مسئله تمام شد. سوال دیگه کردن که قالوا ادع لنا ربک یبین لنا ما لونها، رنگش چه رقم باشد؟ قال انه یقول انها بقرة صفراء فاقع لونها تسر الناظرین. پس شما سوال کردین، آلی از جانب خداوند هم سختی میآید، رنگ زرد داشته باشد و زردی که دیگر رنگ دو نباشد، یعنی زردی مطلق. صفراء فاقع یعنی طلایی باشد، یا گوی طلایی باشد. بعد از سوال دیگری کردن که این گو خو بیخی سر ما میتو مشتبه شد، یک دیگه چی صفات داشته باشد. از جانب خداوند جواب آمد که قال انه یقول انها بقرة لا ظلول تثیر الارض ولا تسقي الحرث مسلمة لا شیء فیها قالوا الان جئت بالحق فذبحوها وما كادوا يفعلون. یعنی توصیف گو
مهم بود که و اذ قتلتم نفسا فادارأتم فیها والله مخرج ما کنتم تکتمون. یک شخص کشتین دیگه درباره از اختلاف کردین، اما بود که خداوند متعال برای موسی علیه السلام گفت که اونمو گواه بیارن که با این صفات باشن و او را ذبح کنه و یک قسمت گوشت از او را بگیره، این مرده را بزنه و زنده می شود. وقتی که زنده شد قاتل خود چی میکند؟ سرش اعتراف میکند و دوباره میمیرد. اما بود که گاو ذبح کردن فذبحوها و ما کادوا یفعلون. گاو ذبح کردن، یک قسمتی از گاو گرفتن، مرده را وقتی که توسط از زدن مرده زنده شد و گفت که مرا فلانی شخص به قتل رسانده است. پس سوال در اینجاست که همین شخصی که این مردم او را به قتل رسانده بودن و مرد، از دنیا رفت، مقتول است، ولی دوباره زنده شد. به چی؟ به امر الله، به امر خداوند. در عرف محال است که یک مرده زنده شود، اما از نگاه عقل ممکن هست. چرا؟ به خاطر اینکه یک کسی که میمیرد خداوند او را میمیراند و یک کسی زنده میشود خداوند او را زنده میکند. خداوند قدرت دارد که تمام مرده ها را زنده کند. کی میگوید که خداوند این قدرت ندارد؟ خداوند قدرت یا توانایی زنده شدن تمام مرده ها را دارد که در هر وقت بخواد او را زنده بکند. پس این بعد عقلی شد که ما مسلمانان به این ایمان داریم که خداوند ذات قادر و مقتدر هست. توانایی از این را دارد که یک طبیعت در یک چیز بگذارد و او طبیعت از او چیز بگیرد. این طبیعت در این چیز خداوند متعال گذاشته است و این طبیعت خداوند از این گرفت. مثلا یک نمونهش خدمت شما عرض کردیم که آهنربا یا مغناطیس طبیعتش قوه جاذبه هست که او را یعنی اجزای آهنی را برای خود جذب می کند. این را خداوند متعال در همین سنگ گذاشته است که او را ما مغناطیس یا آهنربا میگیم. خداوند متعال میتواند که قادر هست که امین قدرت یا امین قوه جاذبه را از مغناطیس دور بکند. خداوند میتواند، یعنی چیز ناممکن نیست در حق خداوند. پس هر چیزی که او محال عرفی و عادتی باشد ممکن عقلی و منطقی هست، یعنی از نگاه عقل و منطق ممکن هست، ولو که از نگاه یا از دیدگاه عرف و عادت ناممکن باشد. این عقیده ما مسلمان ها هست و این طرز تفکر ما هست و این اصل دین ما هست که خداوند متعال او را برای ما معرفی کرده است که خالق جهان خداوند هست، خالق طبیعت خداوند هست، خداوند است که این طبیعت در این چیز گذاشته است و خداوند است که این طبیعت از این چیز میگیرد. پس حادثه اسراء و معراج هم همین موضوع بود که خداوند متعال آن چیزهایی که ناممکن بود در عرف و عادت خداوند او را ممکن ساخت و همون بعد زمانی و مکانی که دو زمان واقع بود او را خداوند از پیغمبرش دور ساخت و این واقعه را رخ داد. و صلی الله و سلم و بارک علی سیدنا و نبینا محمد صلی الله علیه و سلم.